سلام بچه‌ها، حالتون چطوره؟ من میاد هستم و توی این قسمت از بازی تاک میخوایم به بررسی آخرین ساخته استودیوی فلاینگ وایلد هاگ یعنی ترک تویامی بپردازیم. استودیوی فلاینگ وایلد هاگ سازنده سری بازی‌های شادو واریوره که قبل‌ترم قسمت سوم این سری رو بررسی کرده بودم و میتونید ویدیوی بررسیشو از داخل کانال تماشا کنید. اما برگردیم سراغ این بازی یعنی ترک تویامی. یه بازی سامورایی با تم کلاسیک و سیاه سفیدش که باید با حرکات شمشیرتون دمار از روزگار دشمنا در بیارید. طبق گفته استودیو این بازی در اصل ادای احترامی به فیلمساز ژاپنی آقای آکیرا کوروساوا که یکی از مهمترین اشخاص در عرصه فیلمسازی محسوب میشه. بریم ببینیم فلاینگ وایلد هاگ این بار چطور عمل کرده. داستان بازی شبیه به خیلی از آثار ژاپنی و مخصوصا ساموراییه. توی این بازی شما در نقش کودکی به نام هیروکی هستید که در حال آموزش دیدن توسط استاده. حالا طی یه سری اتفاق و حمله راهزنا به روستا، استاد جون خودش رو حین دفاع از روستا از دست میده و هیروکی جا پای استادش میذاره. همونطور که میبینید داستان بازی یه چیز تکراریه و شاید بشه گفت تنها چیزی که یکم تغییرش میده استفاده از یه سری عوامل افسانه‌ای و تخیلی تو بازیه. در کل نمیتونم بگم داستان بازی خوب نیست، اما خیلی هم نباید انتظار بالایی ازش داشته باشید. گرافیک بازی در نگاه اول خوبه و با تم سیاه و سفیدی که داره به زیبایی هرچی بیشتر محیطا کمک کرده. در تنظیمات گرافیکی 2 فیلتر قرار داده شده که بر حسب خواستتون میتونید هر کدوم فعال یا غیر فعال کنید. طراحی و تکسچر کاراکترهای اصلی و محیط هم خوب و قابل قبوله، اما بعضی وقتا طول میکشه تا قسمتایی از تکسچر براتون لود بشه. بعضی از اجسام داخل محیط هم جزئیات بالایی ندارن که البته به لطف تم کلاسیک و سیاه و سفید بازی بیشتر این موارد در نگاه گذرا قابل تشخیص نیستن. صداگذاری شخصیت‌های توی بازی خیلی خوب کار شده و کمترین مشکل ممکن رو داره. ایرادی که میتونم به این بخش بگیرم اینه که فقط زبان ژاپنی برای دیالوگای داخل بازی وجود داره که البته با تم کلی بازی هم همخونی داره. اما از اونجایی که بازی به صورت گلوبال عرضه شده بهتر بود تا زبانهای دیگه‌ای هم براش قرار میدادن. این مورد فقط برای دیالوگای بازی و برای منو و همچنین زیرنویس بازی چندین زبان مختلف از جمله انگلیسی وجود داره. برای موسیقی متن بازی هم از موسیقی ژاپنی استفاده شده که کاملا با حال و هوای بازی سازگاری داره و لذت بازی رو براتون بیشتر میکنه. بریم سراغ گیم پلی بازی. 4 درجه سختی تو بازی هست که در ابتدا 3 تاش براتون بازه. بعد از یه بار تموم کردن بازی هم درجه سختی 4 براتون باز میشه که با انتخابش دشمنان و همینطور خودتون با تنها 1 ضربه خواهید مرد. بازی حالت ذخیره کردن به صورت چک پوینتی رو نداره و به جاش با رسیدن به یه سری عبادتگاه‌ها میتونید بازیتون رو ذخیره کنید. بازی با یه شمشیر و حرکات محدود شروع میشه، اما هرچی بیشتر پیش برید میتونید به کمبوهای جدید و همچنین وسایل پرتابی از دور مثل تیر و کمان دست پیدا کنید. به 3 روش میتونید هیروکی رو ارتقا بدید: با پیشروی در بازی و شکست دادن بعضی از دشمنا، با پیدا کردن یه سری آیتم‌های مخفی و همچنین کمک کردن به برخی افراد میتونید حرکات جدید باز کنید یا میزان سلامت و استقامت خودتون رو افزایش بدید. گیم پلی و مبارزات بازی در ابتدا خوب و جذابه، اما هرچی بیشتر بازی کنید میبینید که دشمنا و همینطور گیم پلی بازی روند یک نواختی رو طی میکنه و بعد از مدتی خسته کننده میشه. تنوع دشمنا خوبه، ولی مشکلی که هست اینه که هر کدومشون حملات محدودی دارن و خیلی زود قابل پیش بینی میشن. چندین باس فایت هم توی بازی هست که متاسفانه باس ها هم حرکات محدودی دارن و با کمی دقت بهشون میتونید به راحتی حرکاتشون رو پیش بینی کنید و از این مورد بر علیهشون استفاده کنید. از نظر فنی بازی روونی رو تجربه میکنید، اما یه تعداد انگشت شماری هم ممکنه دچار افت فریم بشید. به جز این در اوایل بعضی از چپترها ممکنه برای چند ثانیه بازیتون فریز بشه. مدت زمان لود شدن بازی برای زمانی که کشته میشید و به آخرین محل ذخیره برمیگردید به شدت کمه و در حد 2-3 ثانیه است. اما این مقدار برای منتقل شدن از یه چپتر به چپتر بعدی خیلی بیشتره و حتی تا 1 دقیقه هم میرسه. بعضی وقتا در حین مبارزه ممکنه دشمن از شما رد بشه و سریعا پشت سرتون قرار بگیره که باعث میشه ضربه‌ای که میخواستید بهش بزنید بی‌ثمر باشه.
خیلی وقتا هم ممکنه کمبو ترکیبی که میخواید بزنید به درستی عمل نکنه و ضربتون ناقص انجام بشه. اما یه نکته جالب که توی بازی هست اینه که شمشیرها در برخورد با هم چه در حالت دفاع و چه در حالت معمولی جرقه میزنن. از مشکلات عجیبی هم که برای من پیش اومد، اولی اینه که بعد از کشتن همه دشمنا در محیط، بازی اجازه خروج از منطقه رو بهم نمیداد. دومین مشکل این بود که در حین بازی ناگهان بازی بسته شد و ارور عجیبی بهم نشون داده شد که مربوط به مشکل در لود شدن تکسچرها بود. البته بعد از ورود مجدد به بازی هیچ مشکلی برام به وجود نیومد و مثل قبل تونستم به بازی ادامه بدم. از دیگر مشکلات بازی اینه که گزینه‌های چپتر سلکت یا حتی نیو گیم پلاس هم توی بازی وجود ندارن. اینطور به نظر میرسه که استودیوی فلاین وایلد هاگ علاقه‌ای به این گزینه‌ها نداره و دوست داره هر بار پلیر رو مجبور کنه تا بازی رو از اول شروع کنه. بررسی جزئیات بازی اینجا تموم میشه. بریم سراغ جمع‌بندی و امتیازات. داستان بازی یه چیز تکراری و معمولیه که تو اکثر عناوین ژاپنی هم وجود دارن. من به بخش داستانی نمره 5 میدم. گرافیک بازی خوب و قابل قبوله و به لطف فیلتر سیاه و سفیدش مشکلات موجودش رو پوشونده. به بخش گرافیک نمره 7 میدم. صداگذاری‌های بازی، موسیقی متن زیبا، توجه به صدای محیط، همگی به خوبی انجام شدن. اما تنها مشکلی که این بخش داره عدم وجود زبان‌های مختلف و آزادی در انتخابه. من به بخش صدا نمره 9 میدم. گیم پلی بازی در ابتدا خوب و سرگرم کننده است، اما یک نواختی در روند بازی و همینطور قابل پیش بینی بودن دشمنان باعث میشه تا بازی خیلی زود خسته کننده بشه. من به بخش گیم پلی نمره 6 میدم. نمره نهایی بازی هم 6.5 میشه که به نظرم نمره عادلانه‌ای برای این بازیه. سوالی که به وجود میاد اینه که آیا بازی ارزش تجربه یا حتی ارزش تکرار رو داره؟ درباره ارزش تجربه بازی باید بگم از اونجایی که بازی تنوع زیادی نداره، ممکنه حتی یک بار بازی کردنش هم براتون سخت و عذاب آور باشه. درباره ارزش تکرار بازی در یک جمله میتونم بگم که کاملا به خود شما بستگی داره. از اونجایی که قابلیت چپتر سلکت یا نیو گیم پلاس توی بازی نیست، اگه بخواید تمامی پایان‌های بازی رو تجربه کنید، نیاز دارید که هر بار بازی رو از اول شروع کنید. اگر هم از اون دسته افرادی هستید که دوست دارید تروفی‌های بازی‌ها رو به دست بیارید، نیاز دارید تا چندین بار بازی رو انجام بدید. مدت زمان مورد نیاز برای یک بار اتمام بازی هم بسته به درجه سختی که انتخاب می‌کنید، بین 4 تا حتی 10 ساعت متغیره. قیمت بازی هم $20 و میشه گفت ارزش این قیمت رو داره. ولی اگر نظر منو بخواید، برای این بازی بهتره تا در زمان تخفیف اقدام به خرید کنید تا اینکه بخواید قیمت کامل رو پرداخت کنید. خبر خوبم این که بازی در حال حاضر تو سرویس گیم پس قرار داره و اگه این سرویس رو دارید میتونید خیلی راحت اقدام به دانلود و تجربهش کنید. بازی روی کنسول ایکس باکس وان اس اجرا شده و نقد و بررسی‌های این ویدیو هم مربوط به این نسخه از بازیه. به پایان این قسمت از بازی تاک رسیدیم. ممنون از همگی که تا این لحظه همراه من بودید و ویدیو رو تماشا کردید. یادتون نره که ویدیو رو لایک کنید و نظرتون رو دربارش کامنت کنید. اگرم بازی رو تجربه کردید، نظرتون رو دربارش با همون به اشتراک بذارید. بازی تاک رو دنبال کنید و منتظر ویدیوهای بعدی باشید.